سلام به کانال زنگ آشپزی خوش اومدین. بریم با هم طرز تهیه یه بادمجون شکمپر فوق‌العاده خوشمزه رو ببینیم. مواد لازم: 4 عدد بادمجون نسبتاً بزرگ، گوشت چرخ کرده 250 گرم، پیاز متوسط 2 عدد، گوجه فرنگی کوچیک 4 عدد یا 2 عدد گوجه فرنگی متوسط، جعفری حدوداً 1 مشت، رب 2 قاشق غذاخوری پر، زردچوبه 1.5 قاشق چایخوری، فلفل سیاه 1 قاشق چایخوری سرخالی و نمک به میزان دلخواه. خب برای شروع 4 تا بادمجون داشتیم. قسمت دور کلاهک بادمجون و قسمت بالایی رو میگیریم. و اجازه میدیم که این قسمت کلاهک بمونه تا بادمجونا بعد پخت وا نرن. حالا به صورت راه بادمجونا رو پوست میگیریم. حواستون باشه که تا ته پوستشو نگیریم و این قسمت انتهایی پوست بادمجون بمونه که بعد پخت شکلش رو از دست نده. ببینیم به همین روش من بقیه بادمجونا رو آماده میکنم. خب من هر 4 تا رو به شکل نواری پوست گرفتم. حالا رو هر کدوم یه برش چند سانتی میزنم. در حدی که طرف دیگه برش نخوره و فقط از یه سمت این شکافو داشته باشه. ببینید این شکلی. این برش باعث میشه که نمک به خورد بادمجون بره و همچنین حین سرخ کردن داخلش کمی نرم‌تر شه و راحت‌تر بتونیم بعداً داخلش مواد پر کنیم. خب حالا داخل یک کاسه بزرگ آب نمک درست میکنم. من تقریباً از 2 قاشق غذاخوری نمک استفاده کردم. بادمجونا رو میذارم حدود 1 الی 2 ساعت داخل آب نمک بمونن تا تلخیشون گرفته شه و حین سرخ کردنم روغن کمتری جذب کنن. بهتره یه جسم سنگینم بذارین روش که کاملا داخل آب نمک بمونن. خب حالا تا تلخی بادمجونا گرفته شه بریم مواد داخل بادمجون شکمپر رو آماده کنیم. یه پیاز متوسط رو رنده میکنم. اگه دوست داشتید میتونید نگینی ریزم خوردش کنید. خب این از پیاز رنده شده. حالا داخل یه مایتابه حدود 2 قاشق روغن میریزم و اجازه میدم روغن داغ شه. بعد پیاز رنده شده رو اضافه میکنم. بهتره پیاز رو یا رنده کنی یا ریزنگینی خوردش کنی تا پیاز داخل غذا مشخص نشه. حالا در حدی تفت میدم که آب پیاز تبخیر شه. نمیخوام پیاز رنگش عوض شه، فقط در حدی که آبش کشیده شه کافیه. چون میخوام بوی گوشت رو بگیره پیاز رو خوش‌طعم‌ترش کنه. خب ببینیم به این حد که رسید کافیه. حالا گوشت چرخ کرده رو اضافه میکنم. میتونین قبل اضافه کردن گوشت 2 تا حب سیر رنده شده رو به پیازتون اضافه کنین و چند ثانیه تفتش بدین. حالا گوشت رو همراه پیاز تفت میدم تا رنگش عوض شه و بافت گوشت از هم باز شه. بهتره برای تفت دادن گوشت از حرارت کم استفاده نکنید تا آب نندازه. خب من گوشت رو یه مقدار همراه پیاز تفت دادم و به این حالت در اومد. حالا بهش 1 قاشق چایخوری زردچوبه اضافه میکنم. نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه و 1 قاشق چایخوری نمک و تفت میدم تا بوی خامی زردچوبه گرفته شه و ادویه با گوشت مخلوط شه. بعد 1-2 دقیقه 1 قاشق رب اضافه میکنم و همراه گوشت تفتش میدم تا رب رنگ باز کنه و خامی رب گرفته شه. من رب رو با گوشت تفت دادم. حالا بهش حدود نصف لیوان آب جوش اضافه میکنم و یکم هم میزنم تا یه دست شه.
و در ظرف رو میذارم و اجازه میدم با حرارت متوسط گوشت بپزه و آبش کشیده شه و به روغن بیفته و طعم مواد به خورد هم برن. میتونید توی این مرحله به جای آب از پوره گوجه هم استفاده کنید. خب حالا تا آب مواد گوشتی کشیده شه و به روغن بیفته، یه مشت جعفری پاک شده رو که داشتیم خوردش میکنیم. نیازی نیست که خیلی ریز خورد کنید جعفری رو، در حد متوسط خوردش کنید کافیه. خب الان آب گوشت کشیده شده و به روغن افتاده. جعفری خورد شده رو بهش اضافه میکنم. و خوب با گوشت مخلوطش میکنم و بیشتر از 1 دقیقه تفتش نمیدم و از رو حرارت برمیدارم مواد رو و میذارم کنار تا سرد شه. خب الان مواد داخل بادمجون شکمپر ما آماده است و فوق‌العاده خوش‌طعم و خوشبو شده. بادمجونا رو بعد استراحت از آب نمک خارج کردم و گذاشتم آب اضافیشون بره. حالا خشک میکنم و داخل روغن داغ دور تا دورشون رو سرخ میکنم. بهتر از بادمجونای کج و کوله استفاده نکنین تا هم بهتر بتونید سرخشون کنین و هم راحت تر بتونید داخلشون مواد رو پر کنین. با حرارت نسبتاً بالا بادمجونا رو سرخ میکنم تا کمتر روغن جذب کنن و حین سرخ کردن در ظرفم میذارم که بادمجونا کمی نرم شن که بعداً بتونم راحت تر داخلشون از مواد گوشتی پر کنم. از حرارت کمم استفاده نمی کنم که دیگه بیش از حد نرم نشن و بعد پخت وانرن. خب من دور تا دور بادمجونا رو سرخ کردم. حالا میذارم کنار تا از داغی بیفتن. بعد اینکه بادمجونا کمی خنک شدن به کمک 2 تا قاشق داخل بادمجونای سرخ شده برای پر کردن مواد جا باز میکنم. حواستون باشه که با احتیاط این کار رو انجام بدین و خوب با پشت قاشق داخل بادمجون رو صافش کنین. حالا با موادی که آماده کردیم داخل بادمجونا رو پر میکنیم. اگه دوست دارین که از مواد بیشتری استفاده کنیم میتونین کمی با پشت قاشق مواد رو فشرده کنین و از مواد بیشتری داخل بادمجونا استفاده کنین. حواستون باشه بعد اینکه شکم بادمجونا رو پر کردین لبه بادمجون رو بیارین روی مواد گوشتی تا حین پخت داخل سس نریزه. خب من تقریبا با همه مواد گوشتی که آماده کرده بودم داخل بادمجونا رو پر کردم. حالا بریم یه سس آسون و خوشمزه هم درست کنیم تا بادمجونای شکمپر رو بذاریم یه نیم ساعتی داخل سس بپزن و مزه ها به خورد هم برن و بادمجونا مغز پخشن. برای درست کردن سس داخل یه ظرف نسبتاً کوچیک 1-2 قاشق روغن میریزم و اجازه میدم روغن داغ شه. حالا یه پیاز نسبتاً کوچیک نگینی خورد شده رو اضافه میکنم و همراه روغن تفت میدم تا کمی سرخ شه. میتونین از روغن بیشتری هم استفاده کنین، اما چون هم بادمجون سرخ شده و هم مواد گوشتی روغن دارن بهتره که بیشتر از 1-2 قاشق روغن استفاده نکنیم برای سس. خب من پیازو تفت دادم و کمی سرخش کردم. شما میتونین پیازو یه مقدار کمتر هم تفتش بدین، کاملا سلیقه‌ایه. اما من دوست دارم که پیاز سس رو کاملا سرخش کنم. حالا بهش نصف قاشق چای خوری زردچوبه اضافه میکنم و کمی تفت میدم تا بوی خامی زردچوبه گرفته شه. اگر از پیاز سفید استفاده کنی خیلی بهتر و رنگش اصلا مشخص نمیشه داخل سس. این پیازی که من استفاده کردم رنگش تیره بود اما مشکل نداره، یکم که بپزه رنگش محو میشه. نصف قاشق چای خوری فلفل سیاه اضافه میکنم و 1 قاشق ربم اضافه میکنم و کمی تفت میدم تا رنگ باز کنه. خب حالا بهش پوره 4 تا گوجه کوچیک یا 2 تا گوجه متوسط رو اضافه میکنم. میتونین گوجه رو رنده کنین یا به هر روشی که دوست داشتین پوره کنین.
بهش نمک اضافه میکنم و در ظرف میذارم و اجازه میدم گوجه بپزه و سس به روغن بیفته. میتونین توی این مرحله از پوره گوجه استفاده نکنین و به جاش آب جوش بریزین و سستون آماده کنین. خب الان سس ما آماده است. بهش در حد نصف لیوان آب جوش اضافه میکنم و یه غلک زد برمیدارم و میزمش داخل ظرفی که بادمجونای شکمپر رو گذاشتم. حواستون باشه که به سس وقتی پوره گوجه رو اضافه کردین نمک هم اضافه کنین تا سستون بی نمک و بی مزه نشه. سس رو تا جایی اضافه کنین که روی سطح بادمجونا نیاد و تا کمی پایین تر از سطح بادمجون بریزین سس رو. خب حالا میذارم با در بسته حدود نیم ساعت با حرارت متوسط و ملایم بپزه تا هم بادمجونا مغز بخشن و هم طعم همه مواد به خوردن برن و سس به روغن بیفته و غلیظ‌تر شه. خب بادمجونای شکمپر خوشمزه و زیبای ما آمادن. امیدوارم شما هم یه غذای خوشمزه رو درست کنین و از خوردنش لذت ببرین. دوستای عزیزم ممنونم از همراهیتون. لطفاً اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیوهای جدید گذاشتم با خبر بشین.